ما زنهای هنرمند یاد گرفتیم از هیچ زیبایی بسازیم، از یک تکه پارچه، از چند رنگ و چند نخ، از یک رؤیای کوچک در دل. ما فقط نمیدوزیم، ما معنا خلق میکنیم. با هر گره، با هر کوک و با هر تر، با هر لحظه‌ای صبر، جهانی میسازیم که رنگ و احساس در آن گره خورده است. موفقیت برای ما هدیه نیست، نتیجه عشق، تلاش و باور ماست و من هنوز در مسیرم، اما هر روز درخشانتر از دیروز، چون باور دارم هر زنی که با عشق کار میکنه میتوانه جهان خودش رو عوض کنه. میتونه از دل سختی ها لبخند بسازه و از هر شکست یک اثر تازه. هنر ما فقط زیبایی نیست، صدای درون ماست، صدای زنانی که تصمیم گرفتن بدرخشن حتی اگر دنیا تاریک باشه. من یکی از اونهام و تا وقتی نفس میکشم خلق میکنم و میدرخشم و ادامه میدهم. من ملیحه امیرآقا علیم و این مسیر عاشقانه منه، جایی که عشق و هنر و رویا به هم میرسن.